سلام دوستای عزیز. هلو. سلام دوستای عزیز، خدا کنه خوب باشین. امیال کامنتار رو دیدم، میخواستم بفهمم که لایو هستم یا نیست. I'm live now. امروز در فیسبوک راجع به موضوعات فعلی افغانستان امروز مادر جانم صحبتایی داشتیم. همه میخواستم برای شما دوستای عزیز بگویم که همگی ما بسیار زیاد امروز جگرخون هستیم از حادثه‌ای که قرار گرفته کابل، راکتاره که تقریبا 23 راکت، چندین نفر زخمی شدن، چندین نفر باز هم کشته شدن، بیچارای innocent civilians که در داخل خانه شیشته بودن، امروی فامیل خود نان میخوردن. یکیش دو طفل خود از دست داد. Hi Joseph, nice to see you on here. Joseph is a part of the volunteer group that was created by the amazing Afghans in the US for support of Biden-Harris, and I'm so happy که موفق شدن و تانستن که just be able to make a difference. و یک مثال بسیار خوب است، دلیلی که من یاد نامشان گرفتم. I'm very proud of the Afghan Americans who really went out of their way to and volunteered their precious time. آدمای سادام نیستن، دکتر هستن و وکیل هستن and مردمای بسیار very successful people who put their time and effort and volunteered their time to make a difference. So I just wanted to say thank you to that group for everything that you guys did, because وقتی که من موضوعات میبینم در افغانستان میبینم که در امریکا چی حال است and آلام که سیچویشنه که مثلا ترامپ نام برای یک چیزی که بسیار مرا جگرخون ساخت و خواستم که امروز شما بیایم صحبت داشته باشم ایست که آل ترامپ از خاطر اعصابش خراب شده، میخواد که ضرر برسانه به خود امریکا و دموکراسی امریکا. Like he's right now the most dangerous man to the United States and to Afghanistan and to Iraq. And when he decided to pull out his troops, میباشین یگان mixing سی فارسی گفت میزنم از خاطر بسیار سرم امیال جگرخون هستم and احساسات and just feeling all kinds of emotions. So فارسی و انگلیسی ما مکس شده و چیزایی که در فکر ما مکس شده، از هر جایی شروع میکنم و در هر جایی خیز میزنم. So معذرت میخوایم. بعد شما دیدین که امروز راکت ها 23 راکت در افغانستان، همگی فکر میکنم که میفهمم که چی حالت شد. بسیار همگی ما جگرخون هستیم. باز هم گپ سر ایست که ترامپ تصمیم گرفت، تصمیم بسیار خطرناک و بیجای که قوای امریکا را بکشه از افغانستان و عراق و this is empowering the Taliban. و ISIS claimed responsibility برای کابل یونیورسیتی attacks و همچنان برای چی میگن امی حادثه‌ای که شد. اما من خبر شدم از نفرای داخل دولت‌های کانادا و امریکا و اروپا که that's not the case. طالبان با هم امرای آیسیس، با هم امرای همه terrorist groups کار میکنن and they want to make it look like they're actually using surrogates. and من میفهمم که یگان تا میگن که تو چی با سیاست actually is my job and تحصیلات ما در سیاست است، در هنر، در پالوی سیاست و پالوی فلسفه و پالوی جورنالیزم. وقتی که وقت داشتم موسیقی رو پیش بردم و آپرا بود. اصل علاقه اولم سیاست است. اما سیاست اینه که من مثلا برم سیاستمدار شوم. سیاستی که policy makers, policy changers. Like ما
از امی پلتفرم موسیقیم استفاده کردم که بتانم که امرای از این پالیسی میکرز به تماس باشم و یکی از امی چیزایی که بسیار یعنی تانستیم یک گروپ افغانا سر نفرای از امی پالیسی میکرز فشار انداختن که در پیس تاکس بین طالبا باید خانما هم اونجا باشه که اونا باز فشار انداختن تا که مثلا خانما جای پیدا کرد در او راوند تیبل پیس تاکس. So basically علاقه اولم که از صبح تا شام در فکرش هستم سیاست. I have CNN on from the time I wake up. باز در بین میرم کارهای خودم میکنم باز پس میام. So and then you know از خبرهای افغانستان همیشه کوشش میکنم که چی کنم از طریق الجزیره، CNN، BBC همیشه تماس هستم با دنیا از طریق از شبکه. anyways نمیخوایم آل زیاد گپ بزنم. هر کدامتان که علاقه دارین راجع به این چیزا I posted it on Facebook. میتونین که فیسبوک هم برین بسیار راجع به می چیزا ما و مادر جانم هم گپ زدیم. but همچنان میخواستم بگم که the Geneva conference is coming up on the 23rd. که بسیار مهم است و اینمی policy makers from the international community. ما از دولت افغانستان نمیگم. وقتی که میگم policy makers این policy makers از کانادا هستن، امریکا هستن و اروپا هستن. so از اینا دوستای بسیار خوبم هستن و همکارای ما هستن که امرایشان همکاری میکنم. از اون خاطر ما همیشه نمیام که امرای شما گپ بزنم چون پشت صحنه زیاد کارایم امرای از اوناست. امروز چندین تایش از زنگ زدم و خواستم که امرایم بیان لایو امرای شما صحبت داشته باشن چون هر روز هر حادثه که میشه تسلیت بیخی خسته شده مردم از تسلیت دادن. هدف چی است؟ What's the final result? What's the final thing? You know که مثلا آخرش چیست؟ آخرش چیست که پاکستان basically تا که به هدف خود نرسه میخواه افغانستان تکه شود. and that's basically it. Okay? و ای از نفرایی است که برای ما معلومات میتن که داخل دولت‌های خارج هستند. the international community that is in Afghanistan taking part in the peace talks or peacemaking in Afghanistan. so میخواستم از جنیوا کانفرنس گپ بزنم که یگان تا میگن international community پشت افغانستان اعلام کرده اما این گپ نیست. این میاله در جنیوا کانفرنس شما هم خبر شدم که it's for the public. like you guys can actually attend or be a part of it, see everything online. They have 10 conditions. So the international community during this Geneva conference has put 10 conditions on the Afghan government. So 10 conditions برشان مادن که یکیش اینمیست که باید they have to bring peace in Afghanistan somehow. اگر دولت کار خود سعی انجام نده اینمی فاندینگشان استاپ میکنن. so سرشان زیاد اینمیال فشار است از طریق دولت‌های بین المللی که یگانه رایی که اینا پول میدن برای دولت افغانستان که انوزام از طریق حساب پولی مثلا اینا کمکشان میکنن ایست که باید دولت افغانستان کدام یعنی باید بالاخره بخیزه. but the thing is که ما فکر میکنم که دولت افغانستان هم they're also very connected with the Pakistan government. so I just thought یگانه راه اگه خود دولت هم کدوم کار نمیکنه. اولی که دولت در هر جای دنیا در هر گوشه دنیا دولت یگانه نه یک مسئولیتش اولین مسئولیتش مردمش است. اولین مسئولیتش اینه میست که امن مردم about their citizens and their citizens safety is first. و متاسفانه در افغانستان این گپ نیست. they could care less. so
they either don't have the capabilities or they don't want to, and I'm thinking it's the latter. So basically ما میخواستم بگویم که بسیار جگرخون هستم. باز هم کدام چی شده امروز از صبح you know afternoon من تلفنم پیشم نبود، طرفای پیشین خبر شدم بعد از نهار چاشت که باز هم یک حادثه بسیار بد این دفعه it's even worse افغانستان قرار گرفته و یک دلیل اینمی ایست که وقتی که ترامپ گفته که اسکرای خدا میکشه بسیار به عجله میکشه، بسیار یک کار خراب است. It's the worst thing that anyone can do که آل طالبان جرأت پیدا کردن و Taliban are gaining ground and so you know they're planning on probably a coup or something, so just like Trump's planning a coup in the States, and you know F their democracy and their democratic constitution and all that stuff. Well خدا کنه که به هدف خود ترامپ هم نرسده امریکا و خدا کنه که یک maybe a bigger force or a more powerful force, maybe the generals, the army generals in the United States اجازه نتن که کار شود که مثلا افغانستان باز هم در دست طالبان و در دست تروریستا بفته. because امیاله اگه اسکرای خود بکشن، اسکرای ما، اسکرای افغانستان که هر روز زندگی خود از 20 تا 30 اسکر افغان زندگی خود از دست میتن and trying to protect their land, they're going to be very vulnerable. مردم افغانستان زندگی از اونا در خطر می باشه، زندگی اسکرای ما در خطر می باشه و it's not going to look good. Basically بسیار کار خراب میشه. but میفهم شما میگن گوی از دل خود گپ میزنه. no actually ما از اون وقتی که من خبر شدم اینقدر جگرخون شده بودم که گفتم you know یگان دفعه نمیایم اینجا the podcastم گفتیم but I've been on the phone the entire time. در تلفن بودم امرای از این policy makers و ازشان خواهش کردم که بیاین امرای لایف، اما گفتن که نه از خاطر زندگیش you know خودت خطر میبینن که نمیخواین خود افشا کنن، نمیخواین حتی صدای خود نمیخواین افشا کنن. گفتم میشه که صدایتان ثبت کنم که to play it for you guys because من نمیخوایم فکر کنید که من از دل خود گپ میزنم. حتی صدای خود اجازه ندادن که من افشا کنم برای شما، چون اینا میاله در خطر هستن کارهایی که میکنن. it's very sensitive stuff. اما من یگان چیزا را اجازه گرفتم ازشان که you know can I talk to you guys about it. باز اجازه دادن تا یک اندازه که برای شما بگم چی گپ است because هر روز میایم لایو و یا پست میکنیم چیزی تسلیت and condolences to people who lost their lives. هر روز هر چند روز بعد یک حمله میشه در افغانستان. just بیخی آدم ایران میمونه که like what's the end game؟ آخرش چی میشه؟ you know چرا این کار میشه؟ کی است؟ چی است؟ کی کار میکنه؟ so there's a lot of different things in play here. and وقتی که ما اون افرایی که داخل دولت هستن policy makers که دوستایم هستن و از طریق اینمی پلتفرمم اینا را یعنی امرایشون به تماس شدیم و امرای از این organization ها like women's rights, human rights organizations کسایی که امرایشون به تماس هستم اینا like یا نفرای دولت حتی امرایشان عکس که گرفتیم گفتن اجازه نداری پست کنی so I can't even like take photos و این نفر یگان توش حتی پس در مملکت خود رفتن از افغانستان. they're not even in Afghanistan anymore. هنوزم اجازه ندارم که افشا کنم، هنوزم اجازه ندارم که عکس‌ها رو پست کنم. so basically وقتی که یگان تو میاین میگن که you know تو چیزی نمیکنی. من I'm not good at talking. من قدر در گپ زدن خوب نیستم، در لایو آمدن خوب نیستم، سوشال میدیا خوب صفر هستم در سوشال میدیا. هم قدرم که میبینین که پست میکنم آفرینم you know مادرم باز یادم میده or sometimes از طریق چیز کارم، چون کارم اینمیست و contractual obligations دارم که مردم میگه وقتی که من کار میکنم مثلا فیلم برف سرخ یا کتابم که ریلیس میشه اینا پابلیسیست است که همه چیز منظم میکنه برای من که برم
در برنامه کانادا و برنامه امریکا انگلستان در اوجا باید برام و پروموت کنم همین کارای من. So EJ یک سیستم داره. So there's a publicist and there's a whole team of people. و این تیم و این publicist ها برای من میگه که در اینی وقت، در اینی ساعت، در اینی روز باید در اینی برنامه باشی. باز اونا اکسپکتیشن دارن که ما پست کنم و یگان تا دوستا فکر میکنن که you know I'm posting because I feel like it یا این کارا رو میکنم because I feel like it. اما قرارداد دارم و مردم قرارداد دارم و باید کنم. اگه نکنم میفهمی چی میشه. مثل که وظیفه یک چند کامنت گرفتم اون روز بعد از حادثه بسیار بد و شدید در کابل یونیورسیتی. I posted something and یک چند کامنت آمد برای من که یعنی تو مردمت در چی حالت است، تو در فکر چیستی. ما بر از او نفرام میخوایم بگویم که ما قراردادها دارم و اگر if I don't follow those contractual obligations مرا جریمه میکنن. They can sue me. Okay? این وظیفه است و میخوایم که همچنان بر مردم اینه میفهمیده شود که this is my job. اینه می وظیفه باعث شد که ما کنکشن پیدا کنم امرای از این ارگانیزیشن ها که ما بتونم که یک خدمت کنم برای مردم خود، برای وطن خود. همچنان موسیقی هدفم نیست، رایم نمیزنم سرش. میبینین که اگه خواندن جور کردم نکردم it doesn't matter. باز سر وقتی که کردم وقتی که even سرم وقتی که کسی میگه که زمزمه و یوگا بزن چی بخوان سرم بد میخوره because that's not really my first my first love. My first love is politics, but policies, like making a difference, using politics and using policies and using these connections that I have to make a difference for my people. This is what I do. This is what I want to do. هر روز حاجت از این نیست که بیایم برای شما بگویم که ما این کار کردیم و اون کار کردیم. از کتاب مینم یا فیصدی زیادش پولی که میایه از هر کتابی که فروخته میشه فیصدی زیادش میره در افغانستان، در جیب من نمیایه. از فیلمایی که کار میکنم یک مقدار از او پول میره. در افغانستان خود کسی پیسه دار نمیشه از که موسیقی. Trust me, that's not how it works there. اما وقتی که من در خارج ایجا کارهای خود در خارج پیش میبرم، یک فیصدی چه مقدار شد در افغانستان روان میکنم and من میفهمم که like okay at least I'm doing something. و وقتی که این کارا میشه امرای policy makers گپ میزنم و همین پیامای شما را زیاد خانوما برای ما پیام روان میکنن و نظرات خودم میتونم همین چیزایی که میخواین که تغییرات بیه همه گیشه ما چی میکنم pass on میکنم برای از policy makers. So I do all this stuff. That's why I'm not free to come on here and talk to you guys most of the time because I'm فکرم وشم طرف مملکتم است، طرف مردم است، طرف افغانستان است. even though ایجا زندگی آرام دارم. پدر جانم که ایجا باعث استاد استاد بود. ایجا در افغانستان استاد بود، کانادا آمد، در ایجا استاد شد، استاد پانتون، very successful و زندگی آرام، پول خوب، همه چیز برش داده شده بود. کلش ایلا کرد and he became part of the this international community peacemaking process در داخل افغانستان. So because he loves his country نتونست که ایجا بیشینه و زندگی آرام خوش و خوب تیر کنه باعث یک استاد پانتونی جا ایلا کرد کار خود رفت افغانستان. So mom می example هم بود. So like we have this love for our country. دیگه من نمیخوام که شما فکر کنین که ما ایجا شیشتیم و ناق پوست کردم میرم کارهای ما پشت سنه میکنم. I think like وقتی که هنرمندای دیگه I don't expect them to do what I do because اونا اصل علاقهشان موسیقی است. از من اصل علاقه موسیقی نیست. علاقه من پشت شهرتم نمیگردم. اگه اینمی 1 ساعت بعد شهرتم ایت شوه as long as که کنکشن هایم باشه I don't really
you know, it doesn't affect me. So من قدر میخواستم که برای چند نفره که اعصابشان خراب شده بود سر من از خاطر که ما certain things post کردیم and stuff like that, it's because contractual obligations وظیفه است. اگر شما هر دفعه که کدام عمله شود، کدام حادثه شود در افغانستان و در کابل، اگر اونا که مرا میگن، اگر اونا وظیفه خود اعلان کنن و برن در کنج خانه بیشینن و گریان کنن، باز میتونن که برای ما بگوین که چرا این کار میکنی. اما وقتی که اونا هنوزم در دفتر خود، در وظیفه خود سبایش میرن، خیلی اما قدر درک کنن که ما هم قراردادها دارم و کارایم است که ما باید پست کنم و ما باید راجع به وزونام هم گپ بزنم. اونم ماست که مرا اینمی شرایط داده که ما بتونم که امرای policy makers گپ بزنم. So one more time برای همگی میگم که هدف ما اینمیست که خدمت کنم برای وطن خود و ای که نمیایم هر روز در روی شما زده نمیرم و زیاد چیزا رو من نمیتونم پست کنم. مثل که گفتم عکسها دارم، کارایم چیزایی است که من نمیتونم، اجازه ندارم. اینمی امروز هم بر ما گفته شد، چندین بار گفته شد از چندین نفر که این چیزا اجازه داری بگی، این چیزا اجازه نداری و صدایشان حتی چی نتونستم که برای شما پلی کنم. They give me points. هیچ کدام از یا افغان نیستن، همگیشون خارجی استن. And they're all involved in the peace process and involved in the international community. So again, I'm talking about the Geneva conference. Go and check it out because it's online. Everything is for you guys to see. So هر کسی که علاقه داره, go look up the 10 conditions that they've also put in place. UN, it's on the UN website, Geneva conference. Look up the conditions. Look up what the international community is still doing, even though Trump completely stabbed all of its allies, or all of United States allies in the back by pulling out of Afghanistan. And also, hopefully the allies will stay there and do something. Because right now, از طرف امریکا خب بیخی گدبدی داخل امریکا اینمیال خود امریکا، خود دموکراسی امریکا در خطر است. که از این dictator idiot who lost his mind. و از خاطر خودش ایگو he got a bruised ego. آره میخواه که امریکا رو تکه کنه و دیگه مملکت هم که قدر مثلا افغانستان قدر سرش کار کردن او رو ایج کنه و این مرد که سر دختر بچه خود رای نمیزنه دیگه خوبان. So I'm really scared for America's future, America's democracy. I think that, I definitely believe that Trump is the most dangerous, I think that the most dangerous threat inside America, like I said before, is sitting in the White House. His name is Trump. Also, I'm going to talk to my friend Joseph and the awesome Afghan volunteer group for Biden-Harris, so that we can, keep encouraging our Afghans to support or just, this January 5th in Georgia is very, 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 very important elections. So it's not done yet, you guys. January 5th, there's going to be another elections that's going to change. Like, that's going to make all the difference. So I'm going to keep you guys posted on that. But I was saying the other day, I'm like, December 7th is, I think December 7th, the last day to register. So هر کدام شما عزیزا نازنینا شیرینکا، like هر کدام شما که کسی میشناسین در جورجیا یا خودتان در جورجیا هستین یا in any, like if you have any connections with Georgians, please همراهشان به تماس شوین و برایشان بگوین که like just raise awareness. This election is very important. It's going to make all the difference. Also, Afghan Americans, be very vigilant. Raise awareness. Raise your voices. There is, like, I think right now مثل که گفتم امریکا در خطر است، افغانستان در خطر است از خاطر از این لودی چی میفهم داویزن پدرنالت. I don't even know what to say to him, but گناه پدرش است که خودش شیر رقم دیوانه برآمده. But I'm talking about Trump. But you guys have to
just do everything you can to get this guy out. Afghan Americans, you guys, please, I'm begging you, just, this has everything to do with مثل که گفتم خود policy makers برای من گفته این چیز نیست که از کلی خود ساخته باشم برای شما بگویم. Actual policy makers right now, I'm talking to them, and future آینده افغانستان، آینده امریکا، it's just, hanging in the balance. So you guys, raise your voice. You have this huge platform and haven't even posted anything about this advocacy you're preaching. Okay, first of all, who is this person? Ophelia Hussar. Go on my podcast and listen to, because I have a lot of people, okay? And the Instagram, the Facebook, the ija uja. Like, I have a podcast, and sometimes the camera pishton gap bizanum. Wait, who is this person? Do you have a brain? Chi megum baret. Ma goftam, sorry guys, sometimes these kind of people, yani gofta, you have a huge platform and haven't posted anything. I use my platform bashke barazi laudagaka ke اخ.طار explain کنم باز هم. I use my platform to talk to policymakers, to do things behind the scenes. The push the sana, ma کارای ما push the sana میکنم, okay? مژده میگم که او مردم چی میشه? What is going to happen? I basically use this platform to connect with the right people. If you know who policymakers are, if you don't know what that word policy, like if you don't know what policymaker is, then please Google it, okay? These are the people that can make a difference. So وقتی که زن نبود دمی پیس تاکس امرای طالبا زن نبود دمیست. Okay, زن نبود و ما فشار آوردیم، گروپ خانما فشار آوردن سر policymakers زن بشانده وجه, and they did, because گپ مردم گوش میکنن. If you keep pushing, they will do it. من نمیتونم بیایم برای شما بگویم که هی باید زن دمیز باشه که در وقت peace talks with the Taliban چرا کلش مردای افغانستان with the peace talks. شما چی میکنین؟ Like, I know maybe you guys might be like, oh yeah, راست میگه یا نه راست نمیگه, but اصل من میرم نفرها را زنگ میزنم who actually have the power to make a difference. That's what I'm trying to say. is از طریق اینمی پلتفرمم ما تانستیم که امرای از این نفرای اصلی به تماس باشم, so I can actually make a difference. So وقتی که شما نظریات خود میتین, مثلا شما در DM برای من مسیج میکنین, میگین خانما امی دخترای جوان برای من مسیج میکنن که ای باید شوه او باید شوه, ما پیامهای شما رو میرسانم برای ازی policy makers, because I have the phone, I have their phone numbers, okay? I have their WhatsApp, they're on my WhatsApp. If you look at my phone, they all have alias names. You're never going to know who they are in case I lose my phone or something, God forbid. اما وقتی باز هم برای شما میگم کار ما فرق میکنه, اوکی؟ ما وقتی که یکان دفعه خواندن ریلیز میکنم یا یه اکتینگ میکنم یا میرم در تلویزیون ها گپ میزنم, از طریق ازمی ما تانستیم که کارهای اصلی که خودم علاقه دارم اونا رو پیش ببرم. And my real goal is to actually try to make a difference, or as much as I possibly can. Okay, so اما قدر آمدم برای شما بگویم ایجا که okay, Shaz, your name is really hard to pronounce. گفتم که فارسی انگلیسی میکس میکنم, من میالم میبخشین, من نمیفهمم که کوشش زیاد کردم که فارسی گپ بزنم, اما من نمیفهمم که policy maker در فارسی چی میگن. شما ترجمه کنین. Policy maker, what is that? International community. Community international. I don't, یگان لغت هاست کدام نمیتونم در فارسی بگویم و خودم بلد نیستم, اوکی؟ سو من کدام ترجمان نیستم و نمیتونم, سرم بسیار سخت تمام میشه, سو باید ایچه نیم ساعت چرت بزنم تا که پیدا کنم, so it's easier for me to just mix it. Just looking at your comments right now. Haters, please listen to what she is trying to say. That's more important than your drama. Thank you. Wait, who said that? Oh,
fan page, مژده جان. Thank you my fan page. At least you're smart enough to understand. I know a lot of you are smart enough to understand. منظور من، هدف من چی است. میفهمم که زیاد شما هوشیار هستین، میفهمین که هدف من چی است. اینه میاره که آمدم بر شما گفتم، گپ ما بخی درک کردین، فهمیدین. مثلا گفتم برای من سر شهرتم رای نمیزنم، سر موسیقیم رای نمیزنم. هدف من اینه بود که من بتونم خدمت کنم برای مردم خود. فکر نکنین که وقتی که من نمیایم راجع به یک چیز گپ نمیزنم، فکر نکنین که من ایج شیشتیم و ساعتم تیر است. اولی که I don't من در سن سال نیستم حالت که بیرونا برم و چکر برم و کتر رفیقایم باشم. I don't do that. فکر روشم طرف افغانستان از طرف وطنم، از طرف مردمم است. And anything that I can do. And I know که بعد از چندین سال که دمی هنر موفقانه پیش رفتیم، کنکشنایم در کنکشنای بین المللیم در داخل دولت‌های کانادا، امریکا و اروپا زیادتر شده. این از 2010 من در کانفرنس هایشان بودم که حتی میدیا را اجازه نمیدادن در کانفرنس ها. So حتی دولت کرزای سر ما قار شد و سر ما حمله کردن. از خاطر ما واقعیت گفتم در یکی از کانفرنس ها که بسیار سرشان بد خورد که ما اصل گپ گفتم. او در 2011 بود. چندین کانفرنس بود که من حتی اجازه نداشتم که نامایشان رو بگیرم وقتی که من رفتم اونجا. اصل هدف من نیست و همیشه وقتی که در کانفرنس ها میرم از چندین مملکت اروپایی، از کانادا، از امریکا، از هر جای دیپلماتایش می باشه و military forces می باشه و اینا نظر آدم میخواه و من نمیخوام که نظر خود بتون برشان، من نظر مردم خود برشان میرسانم. من نمیگم که فکر ما یا نظر ما ایست. No, I'm not going to be selfish like that because من نمیفهمم زیاد چیزا را، مردمم زیادتر میفهمن. از اونا ادوایسشان میگیرم، همون چیزایی که اونا نظر میتن اونا را وقتی که ببینم که چیز در چوکات میرم بر از اینا میگم اینی چیز میخواین از شما. So اوکی زیاد گپ نمیزنم. زیاد گپ زدم. I love you guys. باز هم بسیار جگرخون شدیم. سر مادرم بسیار این راکتات حمله بسیار سرش تاثیر کرد سر خودم هم، چون من یادم آمد وقتی که من در افغانستان بودم و راکتا که می آمد طرف خانه ما. میفهمم که زیاد شما در او حالتا بودین در وقتا دیگه سر همگی ما بسیار سخت تیر میشه. امروز زیاد سر مادرم سخت تیر شد و ما و مادر جانم رفتیم در فیسبوک و گپ زدیم. So if you guys want to listen, go ahead or watch. but in the Facebook اوجا باز فارسی زیادتر گپ میزنم، چون وقتی که مادر جانم باشه فارسیم زیادتر میای. از او خاطر همیشه خوش دارم که مادر جانم برایم باشه. وقتی که مادر جانم نیست بی جرأتم میشم، بسیار واسطا گپ میزنم و در هدفم زیادتر وقتا نمیرسم و شما هدف مرا نمیفهمید. بسیار دوستتان دارم. تشکر از حمایت همیشگیتان و just thank you for everything. what که طالب با ما بودین even though I'm very I don't know maybe صدایم شیشته، سرم درد میکنه، خسته هستم، چندین ساعت در تلفن بودم امرای از این نفرها just trying to find a way. like گفتم at least برای شما یک چیز بگویم، یک چیز بتم که نه تنها اینجا بیایم باز بگم تسلیت و you know condolences. Of course condolences to all of the families who've lost loved ones. but باید یک کار شوه، باید ما یک کار کنیم. نظریات شما بسیار برای ما مهم است. اگه DM میکنین برای ما you know what can we do، اینه میاره بر شما میگم که ما کانتکت دارم برای از این پالیسی میکرز، از این نفرایی که در دولت‌های بین المللی هستن، نفرای مهمش، امرای از اونا به تماس هستم. شما چی نظر دارین؟ like what needs to be done because دولت افغانستان چیز نمیکنه و دولت پاکستان نمیخواه که افغانستان پیس در افغانستان بیه. so I'm thinking I don't know، من میخوایم از شما بشنوم. so DM me
You know, anything that you want to say to like the American government, the Canadian government, European government. مثلا پیام‌های شما رو بر از اونا برسانم. Just maybe یکی از نظریات شما امکان داره که نجات بده افغانستان. کی میفهمه, right? So thank you. I love you guys. Talk to you soon.